دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم که خوب و خوش باشید. من منیره هستم. به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. امروز در خدمتتونم با آموزش کباب تابه مرغ بسیار خوشمزه که اگر دوست داری یک کباب تابه نرم و خوشمزه ای رو درست کنیم با من همراه باش. مواد لازم: فلفل دلمه‌ای، سینه مرغ، دنبه گوسفندی، ران مرغ، پیاز، لیمو ترش، زعفران و ادویه شامل نمک، جوز هندی، پودر گشنیز، فلفل قرمز و زردچوبه هستش که از هر کدام یک قاشق چایخوری فقط فلفل قرمز نصف قاشق مربا خوری. خب بریم که با هم دیگه مراحل درست کردنش رو ببینیم. من داخل غذاساز سینه مرغ و ران مرغ و دنبه گوسفندی رو اضافه میکنم و شروع میکنم به میکس کردن. مهم میکس کردنه که شما از هر وسیله دیگه‌ای که دارین میتونین استفاده کنین و بذارین این موادتون کاملا با هم دیگه مخلوط و یک دست بشن. حتما از دنبه گوسفندی استفاده بکنید. دنبه رو هضم نکنید چون باعث میشه که کباب لطیفی داشته باشین. اگر دنبه رو دوست ندارین میتونین از کره استفاده کنین و به جای دنبه کره بزنین. خب من اینجا کاملا موادم رو با هم دیگه میکس کردم و حالا میرم برای اضافه کردن بقیه موادم. ببینید کاملا باید موادتون به این اندازه برسه. خب حالا من فلفل دلمه‌ای که داشتم رنده کردم و حالا به موادم اضافه میکنم و همچنین پیازم رنده کردم و ادویه هارم اضافه میکنم و جوز هندی که من از جوز هندی تازه استفاده کردم و شروع میکنم به رنده کردن. حتما از جوز هندی برای این کباب تابه استفاده کنید چون بسیار روی طعمش تاثیر داره و یکی از گزینه‌هایی که خیلی مهمه باید استفاده کنین همین جوز هندی هستش. حالا من رندش میکنم و شروع میکنم به ورز دادن موادم. کاملا باید موادتون رو با هم دیگه مخلوط کنین و ورز دادن برای این کباب تابه‌ای خیلی مهمه. باید کاملا موادتون یک دست بشه. من حالا کاملا اینو ورزش میدم و اگر شما دوست داشتین که موادتون کمی سفت‌تر باشه میتونید سینه مرغش رو یه مقدار بیشتر بزنید، ولی من دوست داشتم یه بافت لطیفی داشته باشه که ران مرغش رو کمی بیشتر کردم. حالا زعفران بهش اضافه میکنم که زعفران باعث میشه رنگ کباب تابه‌ایتون خیلی خوش رنگ بشه و یه طعم عالی به خودش بگیره. دوباره ورز میدم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. و حالا لیمو ترشی که داشتم نصفشو، چون من لیمو ترشم بزرگ بود از نصف لیمو ترش استفاده کردم، ولی اگه شما لیمو ترشتون کوچیک‌تر بود میتونید یکی کامل بریزید. حالا شروع میکنم به ورز دادن. و یه خوبی که این کباب تابه‌ای داره چون تخم مرغ داخلش اصلا استفاده نمیشه، شما به راحتی میتونید چندین ماه داخل فریزر از این کباب تابه‌ای استفاده کنید. بعد از اینکه مواد کاملا ورز دادین، اگر زمانشو داشتین میتونید به مدت 2 ساعت بذارید داخل یخچال تا یکم خودشو بگیره بعد قالب بزنید. که من هم وقتشو نداشتم و حالا شروع کردم به قالب زدن که من از این قالبای پلاستیکی که از پلاسکو گرفتم شما میتونین از اینا بگیرین استفاده کنین. اگر نداشتین به هر روشی که میتونین قالب بزنید و بذارید داخل فریزرتون. من حالا روی پلاستیک رو چرب کردم و از موادم بهش اضافه میکنم و قالب میزنم. کاملا داخل قالبم رو پر میکنم و بعد نایلون میکشم روش و کاملا فیکسش میکنم.
حالا باید بقیه موادم به همین روش قالب بزنیم، یا گفتم به هر روشی که شما خودتون دوست دارین میتونین قالب بزنید و بعد از اینکه کاملا مواد رو بسته بندی کردید به مدت 2 ساعت بذارید داخل فریزر و بعد از 2 ساعت قابل استفاده است. ببینید من اینم قالب میزنم و میذارم کنار. خیلی این کباب تابه خوشمزه و بی نهایت بافت لطیف و آبدار داره. به هیچ عنوان این کباب تابهیتون خشک نمیشه اگر به همین مقداری که من گفتم استفاده کنین. ولی اگر گفتم دوست داشتین یک کمی بافتش سفت‌تر باشه میتونید سینه مرغش رو کمی بیشتر بکنید. خب من اینجا کاملا تمام موادم رو قالب زدم و میذارم داخل فریزر و بعد از اون دیگه کاملا قابل استفاده است. حالا من داخل تابه روغن ریختم و بعد از اینکه روغن داغ شد کباب تابه‌ها رو بهش اضافه میکنم و میذارم که کاملا با شعله کم سرخ بشه. امیدوارم از این ویدیوی من خوشتون اومده باشه. این غذای خوشمزه رو درست کنین، در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگر ویدیومو دوست داشتید لطفا ویدیو منو لایک کنین و برای دوستاتونم بفرستید. لایک و کامنتاتون کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بودید و تا آموزش های بعدی خدا یار و نگهدارتون.